درود بر شما همراهان عزیزم. بنده دکتر علی اکبر کرمی، جراح کلیه و مجاری ادراری، اورولوژیست، آندرولوژیست، عضو هیئت علمی دانشگاه علوم پزشکی خدمت شما هستم. امیدوارم که شاد و سلامت باشید. امروز میخوام راجع به یک موضوع همهگیر و شایع صحبت کنم: کجی آلت تناسلی. انواع مختلفی داره، در ویدیوهای مختلفی ضبط کردم، ولی آپدیتش که دیتاهای جدیدی راجبش داریم، درمانهای جدیدی هست، اینها رو خدمتتون عرض میکنیم. امیدوارم که درد شما بخوره. با ما همراه باشید. خب همونطور که عرض کردم میخوام راجع به کجی آلت تناسلی خدمت شما موضوعاتی رو بگم. همونطور که در ویدیو قبلی عرض کردم، کجی آلت تناسلی در دو شکل در آقایون وجود داره. یکی حالت مادرزادی هست که در دوران کودکی ایجاد شده و به خاطر رشد ناهمگون دوتا کرپوس یا دوتا سیلندرهای آلت هست، یکیش رشد بیشتری و یکی رشد کمتری داره. این باعث میشه کجی آلت تناسلی ایجاد میشه که ما در درمان این نوع بیماری میایم اون سیلندری که رشد بیشتری داشته و باعث کجی آلت تناسلی شده، قسمتی از اون رو ور میداریم با جراحی و باعث صاف کردن آلت تناسلی میشه. روش های مختلف وجود داره تکنولوژی، یکی نسبیت هست و روش های دیگه ای که اسم تکنولوژیش حالا شاید خیلی به درد شما نمیخوره. اینها برای افرادی که سن زیر 15 سال و به صورت مادرزادی هستند مورد استفاده قرار میگیره. اما هدف ویدیو امشب ما کجی آلت تناسلی در بزرگسالان هست. کجی آلت تناسلی علتش یه بیماری هست به نام پیرونی یا پیرونی که یک بافت پلاک مانند سفت حاوی کلسیوم در سیلندرهای آلت تناسلی در جاهای مختلف ایجاد میشه، گسترش پیدا میکنه، تثبیت میشه و این باعث میشه که در هر جایی که رشد کرده اون بافت رو به سمت خودش بکشونه و باعث کجی آلت تناسلی بشه. گاهی رشدش انقدر زیاده که تنگی کانال خونرسانی آلت تناسلی رو ایجاد میکنه و باعث اختلال شدید نعوذ میشه. برای همین خب افراد خودشون متوجه میشن، حس پلاک رو دارن روزهای اولیه، علل مختلفی داره: دیابت، سیگار، فشار خون و مسائل ژنتیکی هست. همه اینها میتونن دخیل باشن و افرادی که سیگار زیاد میکشن اینها مستعدتر هستن. به حال وقتی که پلاک ایجاد شد یواش یواش شروع به گسترش میکنه. خیلی از افراد هم اول مراجعه میکنن و درمان خیلی خوبی براشون انجام میشه و کاملا برطرف میشه. اما افرادی که دیر مراجعه میکنن متاسفانه باعث میشه که این پلاک گسترش پیدا کنه، مسیر داخل کانال آلت تناسلی رو تنگ کنه، خونرسانی مختل بشه، اختلال نعوذ ایجاد بشه و به این راحتی نشون رو درمان کرد. علت سفتی و مثل سنگ شدن اون وجود کلسیوم هست. برای همین تشخیصش با معاینه توسط پزشک و انحرافی که در آلت تناسلی ایجاد شده هست. خیلی شاید تصویر برداری در اینجا لازم نباشه. ما مقالات زیادی در این مورد خب وجود داره که درمانهای زیادی رو هم پیشنهاد کردن. یک سری تزریق کورتون موضعی، یه سری داروهایی که ضد کلسیوم هستن و یه سری داروهای خوراکی. در کلینیک ما پروتکلی که وجود داره، ابتدا پس از معاینه عکس های هنگام نعوذ اینها رو بررسی میکنیم که ببینیم وسعت این ضایعه چقدر هست و بر اساس اون نوع درمان رو انتخاب میکنیم. درمان های خوراکی شامل قرص هایی هست، مثلا قرص هایی به نام پابا. اینها قرص های خوبی هستن، در فاز التهابی اولیه التهاب رو کم میکنن عذرخواهی میکنم التهاب رو کم میکنن و باعث میشن که درد کم بشه و این گسترشش هم کاهش پیدا کنه. مکمل های سلنیوم خوب هستن و داروهای خوراکی دیگه هم هستن که خب متاسفانه در کشور ما وجود نداره. برای همین ما میایم داروهای افزایش دهنده گردش خون مانند همون تادالافیل ها، سیلدنافیل و داروهای مشابه اون رو تجویز میکنیم. همزمان داروهای خوراکی کاهش دهنده التهاب مانند پابا رو که عرض کردم به بیمار میدیم. همزمان تزریقه های داخل ضایعه با داروهای مثل وراپامیل، کورتون تزریق میکنیم در محل ضایعه، التهابش برطرف بشه، از گسترشش جلوگیری کنه. همزمان که داروهای خوراکی رو ما
میدیم، داروهای تزریقی رو انجام میدیم، دستگاه کشنده هم باید فرد استفاده کنه که این اون حالت سفتی رو وقتی که با این داروها شل میکنیم، این حالت کشیدگی باعث بشه که صاف بشه آلت و از اون حالت انحنا در بیاد. مانند صافکاری که شاسی ماشین رو میکشن، بعد که حرارت دادن اینو میکشن که صاف بشه. اینجا هم همین، وقتی که بافت کلسیوم رو با دارو شل میکنیم، دستگاه کشنده این رو میکشن و صافش میکنن. اخیرا من چند تا مقاله جدید خوندم که PRP در حوزه اطراف همین زایه ها باعث میشه که جوانسازی سلولی رخ بده، رشد بافت جدید رخ بده و این رو بهتر کنه. برای همین PRP رو هم در کلینیک در پکیج کامل پیرونی یا کجی آلت آوردیم. نتایج خوبی داشته، ولی نتایجش مثل اختلال نعوذ نیست. هنوز باید بررسی‌های بیشتری بشه تا ببینیم که تأثیر پیرونی روی PRP روی پیرونی چی هست. به هر حال کجی آلت تناسل قابل درمان هست، اما اگر خیلی خیلی وسیع باشه و امکان درمانش نباشه، ناچار به جراحی، برداشت اون زایه سفت و جایگذاری بافت‌های مختلف خود فرد یا بافت‌های صنایعی هستیم. ما میایم از کیسه بیضه یه سری بافت برمیداریم یا یه سری وریدها و رگ‌های اضافه که نه کم کاربرد بدن رو برمیداریم و در محل برداشت اون زایه میذاریم و ترمیمش میکنیم و کاملا برطرف میشه. و اگر هم با اینها نشه، از بافت‌های صنایعی ساخته شده هست، یه مش‌های خاصی هست که در محل میذاریم و ترمیم میکنیم و این انحنا کاملا برطرف میشه. پس افرادی که دارای انحنای آلت تناسلی هستن، در فازهای حاد دچار درد هستن، هرچه سریعتر مراجعه کنن. با درمانهای خوراکی قطعا بهبود پیدا میکنه و کار به جاهای باریک نمیکشه. ولی اما اگه واقعا دچار پیرونی پیشرفته هستید، حتما مراجعه بفرمایید به همکاران ما و درمان رو شروع کنید تا از دست رفتن نعوذ کامل ایجاد نشه. چرا که به مرور زمان این زایه و پلاک ها رشد میکنن و اون مسیر عبور خون رو کامل در حالت تناسلی مسدود میکنن و نعوذ کاملا از بین میره و اون وقت شاید کاری نشه کرد و اون سکته حالت تناسلی که گفتم باید در اینجا بیشتر رخ میده و متاسفانه از عهده سرویس درمانی شاید کاری بر نیاد. آرزو میکنم که همیشه شاد و سلامت باشید. من تا حالا در مورد اینکه سابسکرایب کنید، نمیدونم لایک کنید، اینا چیزی عرض نکردم. من با افتخار ویدیوهامون رو تقدیم شما میکنم، مسائل علمی جدید رو تقدیمتون میکنم و تمام همکارای من در سراسر کشور از من برتر و بالاتر هستن، سطح علمیشون بالاتر از من هست. من فقط دوست دارم که این علمم رو در اختیار مردم بذارم، وگرنه هیچ گونه برتری به حتی همکار تازه فارغ التحصیل خودم ندارم. من خاک پایه همه شما عزیزان هستم و فقط دلم میخواد، یک دغدغه شخصیه، دلم میخواد مسائل علمی رو دقیق، واضح و بدون سانسور و بدون خدای نکرده مثلا کجروی خدمت شما مردم عزیز بگم تا دانش رشته اورولوژیتون افزایش پیدا کنه. اگه نیاز به خدمتی در این زمینه دارید، با دید باز و آگاهی باشه که انشالله مشکلی براتون پیش نیاد و سالم و سلامت ادامه زندگی رو در پیش روی خودتون داشته باشید.